یا خود ابوبکر چی کاره بود؟ چی بهره از دین داشت، چه بهره از علم داشت، چه بهره آیه غار اذ لا تنصروه فقد نصره الله اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين اذ هما في الغار. خدا گفته بود در غار بوده. که خب که چی؟ خدا گفته بود در غار بوده. پدر سوخته. خدا گفته در غار بوده. خدا که نگفته بود مؤمن بوده. خدا گفته در غار بوده. گویا این که الله اکبر، عجب بی عقلی، 1400 ساله. اونا از منبر میگن که در غار بوده، مردم از پایین منبر تکبیر میگن که بله ابوبکر پس در غار بوده. عجب چیزی عجیب. با خدا اذ قال لصاحبه لا تحزن، خدا گفته که صاحبشه. خداوند متعال در قرآن مکرر اولا یتفکرون ما بصاحبهم من جنه، که خداوند متعال رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را صاحب مشرکین نامیده. صاحب مشرکین، پیغمبر صاحب مشرکین، صاحب جن کسی که در هم صحبت باشه. او رو گفته که این هم صحبت پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. خب هم صحبته، ما منکر نیستیم،